در کشورهایی که ویروس کرونا در اونها شیوع پیدا کرده، از مردم خواسته میشه که از تماس‌های فیزیکی غیر ضروری با دیگران خودداری کنند و از سفرهای غیر ضروری هم بپرهیزند. یعنی در اجتماع دیگران فاصله بگیرند. در مرحله بعد اگه کسی نشانه‌های بیماری کرونا رو داشته باشه و یا اگه به هر دلیل فردی در منزل دارین که بهش توصیه شده قرنطینه خونگی بشه، باید اون شخص خودش رو از دیگران جدا کنه تا هم وضعیت خودش مشخص بشه، هم افراد سالم رو مبتلا نکنه. اولین نکته که لازم اشاره کنم و خیلی هم مهمه اینه که خیلی از افراد فکر میکنن همین که فرد پاشو از خونه بیرون نذاره این یعنی قرنطینه. در صورتی که اگه به کسی توصیه شده قرنطینه خونگی بشه، منظور این که حتما توی اتاق مجزا باشه و فرد مبتلا تا جایی ممکن نباید از اتاقش خارج بشه. اگه بیماری دارین که قرار قرنطینه بشه، به شما پیشنهاد میکنم به این توصیه‌ها توجه کنید. حرکت بیمار رو در خونه محدود کنید و فضای به اشتراک گذاشته شده رو به حداقل برسونید. اطمینان حاصل کنید که فضاهای مشترک به خوبی تهویه میشن. اعضای خانواده باید در اتاق دیگه‌ای باشن یا در صورت عدم امکان فاصله حداقل 1 متر از فرد بیمار رو حفظ کنند. شستشوی دست رو بعد از هر نوع تماس با بیماران یا محیط نزدیک اونها انجام بدید. تعداد مراقبت کننده ها رو محدود کنید تا زمانی که بیمار به طور کامل بهبود یافته و علائمی نداشته باشه. نباید به ملاقات کنندگان اجازه عیادت داده شود. برای محدود کردن انتشار ترشحات تنفسی باید تا حد ممکن از ماسک استفاده بشه. مراقبین باید هنگام قرار گرفتن در اتاق بیمار ماسک پزشکی مناسبی داشته باشند که دهان و بینی اونها را بپوشونه. ماسک نباید لمس یا دستکاری بشه. اگر ماسک از ترشحات خیس یا کثیف بشه، باید بلافاصله با ماسک تمیز و خشک جدید جایگزین بشه. هنگام تماس با ظروف استفاده شده بیمار مبتلا به کرونا دستکش پوشیده بشه. بهتر است تا حد امکان از ظروف یک بار مصرف استفاده بشه و پس از استفاده دور انداخته بشه. برای شستن ظروف معمولی بیماران از مایع ظرفشویی معمولی و آب داغ استفاده بشه. پس از پایان شستشوی ظروف در صورت عدم استفاده از دستکش، دستها بلافاصله با آب و صابون شسته بشن. در صورتی که از دستکش آشپزخانه استفاده میشه، پس از پایان شستشو دستکش ها درآورده شده و با آب داغ و صابون شسته شده و خشک بشن. بعداً دست ها نیز مجددا با آب و صابون شسته شوند. دستکش های یک بار مصرف مورد استفاده برای حمل ظروف آلوده در کیسه های زباله یا پلاستیک های دولایه دور انداخته بشن. در صورت امکان ظروف در ماشین ظرفشویی با دمای آب 60 درجه سانتیگراد و ماده شوینده شسته و خشک بشن. در صورتی که برای خشک کردن ظروف و دستمال مخصوص استفاده میشه، دستمال پس از استفاده با مایع شوینده شسته بشه و به طور کامل خشک بشه. شخصی که بیمار کرونایی مراقبت میکنه باید خودش از سلامت کافی برخوردار باشه و بیماری زمینه‌ای نداشته باشه. مراقبت کننده باید بعد از هر گونه تماس با بیمار یا محیطی که بیمار در اون حضور داره، قبل و بعد از تهیه غذا، بعد از استفاده از سرویس بهداشتی و هر زمان که دست‌ها کثیف به نظر میرسند، دست‌های خودش رو با آب و صابون بشوره. فرد مراقبت کننده از بیمار کرونا موقع شستن دست‌ها با آب و صابون بهتر هست از دستمال کاغذی برای خشک کردن دست‌ها استفاده کنه. در غیر این صورت استفاده از خله تمیز نیز امکان پذیر هست، به شرطی که اون رو مرتب تعویض کنه و بشوره. بیمار باید در ظروف شخصی غذا بخوره و پس از هر بار غذا خوردن ظروف بیمار باید به طور کامل شسته بشه. همچنین ملحفه یا پتوی مورد استفاده برای بیمار نیز باید از سایر اعضای خانواده مجزا باشه. مراقبت کننده باید از تماس مستقیم با مایعات بدن، به خصوص ترشحات دهان، بینی و مدفوع بیمار خودداری کنه. در صورت ضرورت تماس حتما دستکش و ماسک یک بار مصرف استفاده کنه. مراقبت کننده از بیمار کرونا در صورت مشاهده علائم خفیف این بیماری باید خودش از بقیه افراد خانواده جدا کنه، چون ممکن ناقل بیماری باشه. در صورت امکان افراد بیمار از حمام جداگانه استفاده کنن و در غیر این صورت بعد از ضدعفونی محل وسایل شخصیتون رو از وسایل غذاخوری گرفته تا حوله و مسواک به طور کامل از شخص بیمار جدا کنید. وسایلی که بیمار با آنها در تماس بوده رو به طور مرتب بشورید و ضدعفونی کنید. در صورت ارتباط نزدیک یا نزدیک شدن به فرد بیمار یا مشکوک به مریضی از ماسک استفاده کنید. روحیه خودتون رو حفظ کنید و اخبار مرتبط با بیماری رو از منابع معتبر دنبال کنید.